From the release, از باز شدن سری چت تا رها شدن پوسته کلاهک. First look at the surface. و تصاویری از مریخ که قبلا دیده نشده. با نزدیک شدن مریخ 90 به سطح سیاره سرخ گرد و خاک به پا می شود. و بعد از زاویه دیگر لحظه فرود ضبط می شود. فرود تایید شد. سیستم حامل ربات ناپدید شد. قادر نیستیم که روی زمین آزمایشش کنیم. و این اولین فرصت دیدن چیزیه که مهندسای ما طراحی کردن و برای من سخته که این لحظه احساسی و هیجان انگیز رو ابراز کنم. و عکس های هم ارسال کرده. سلفی مریخ پیما از خودش و عکسی از پیرامون جایی که روی آن فرود آمده. فرصت دیدن بخش کوچکی از سطح مریخ را به ما میدهد. حالا اولویت آزمایش ربات پیشرفته پرسیورینس است. رباتی که ماموریتش نمونه برداری از صخره های مریخ است و آزمایش آنها برای بررسی وجود نشانه های زندگی در آن. این ربات سعی می کند از اتمسفر این سیاره که عمدتاً متشکل از دی اکسید کربن است اکسیژن تولید کند. اکسیژنی که برای فرود انسان به مریخ اساسی است. ابتدا این مینی کوپتر به پرواز در خواهد آمد تا منظره های جدید از سیاره سرخ را ثبت کند. اتمسفر مریخ خیلی غلیظه و به نیروی زیادی برای بلند شدن احتیاج داره و باید پروانش خیلی سریع‌تر بچرخه. میتونه تصاویری رو ضبط کنه و خطرهای احتمالی رو نشون بده. در کل پتانسیل زیادی داره. این تصاویر اطلاعاتی حیاتی برای مطالعه در اختیار دانشمندان قرار میدهند و این تنها مزه کردن مریخه. و یافته‌های بیشتری در راه. ربکا مورو، BBC News.